اینا راهشون یکیه، بدون اون جو می‌بینی راهش یکیه، اونم راهشون یکیه. من ترجیح میدم نظری ندم و بگم ان شاءالله هر کدوم که صلاح ترن برنده شن، چون مطمئنم هرچی تقدیره اون پیش خواهد آمد. مثل الان جهان خیلی برای خودش نقشه داشت، ولی این کرونا همه نقشه رو نقشه برآب کرد. پس باید صبر کنیم ببینیم. آیا تحریم‌های آمریکا علیه ایران توی زندگی شخصی شما تأثیر داشته یا نه؟ خیلی. از لحاظ خیلی دارو مثلا خیلی تأثیرش، مثلا الان مریضی ها زیاد شده، من خودم مثل دارو میخوام که نیست. خیلی تاثیر گذاشته، خیلی تاثیر، ما تعارف نمی کنیم، خیلی تاثیر. الان مثلا همه چیز گران شده، 10 برابر شده. 100% چند برابر 100%. فشار اقتصادیه دیگه، هر چیزی چند برابر شده. خواهناخواه تو زندگی همه تاثیر داره دیگه، این همه مسائل و مشکلات اقتصادی. وقتی برای مملکت هم تاثیر داشته 100% برای منم داشته. 100%. حالا من 60 ساله نه، برای جوون 20 سالم 30 سالم که الان موقع رشدشه، موقع ترقیشه، موقعی که بعد الان اون چیزایی که خواستایی که داره رو انجام بده و فرصت نداره، معلومه تاثیر داره. میشه نداشته باشه؟ قطعا اینجوری هست، ولی نمیشه همه اینا رو گذاشت گردن آمریکا. آیا انتخابات آمریکا رو اخبارش رو دنبال میکنید؟ والا ما شنیدیم یک جای اینا 2 نفرن دارن رقابت میکنه، آقای بایدن و ترامپ، ولی واسه ما چه فرق داره کدومش باشه؟ اینا راهشون همینه. ولی خب الان رأس خبرهای اروپا و ایران انتخاباته، امیدواریم که هر کی صالحه اون انتخاب شه. کم و بیش نه به اون صورت تقریبا بله. والا چیزی که من شنیدم که ترامپ فعلا چهره منفور انتخابات هستش و آقای جو بایدن اگه رای بیاره وضعیت مملکت ما هم درست میشه دیگه. نظرتون راجع به ترامپ چیه؟ چه جور آدمیه؟ یه دیوونه است. ترامپ یه شخص بیزینسمنه و به درد عالم سیاست نمیخوره. من یک مطالعاتی زیاد راجبش داشتم. یه شخصی که املاکی بوده، همکار خودم بوده. یه کلاهبردار چی بگم، این کسی که با نفوذ اومد بالا. ترامپ یه سیستم ضد ایرانی داره و کلا با صهیونیست‌ها هم که ضد ایرانن و ما ایرانی نباید باش به شغال بدیم هیچ وقت. آدمایی که اقتصاد دانن معمولاً هر جا که به نفعشونه این ترازو رو بالا پایین میکنن. امکان داره یه جا به نفعشون باشه صلح طلب باشن، یه جا به نفعشون خیلی جنگ طلب باشن، چون خب یه آدم منفعت طلب و از نظر اقتصادی کسی که داره به نفع مملکت خودش کار میکنه. آدم خبیثه. ترامپ به ما ظلم کرد. ترامپ آدم نیست. چه وقتی آدم حرف بزنه حرفشو پس بگیره این آدم نمیشه، آدم نیست. آدم حرفش باید یکی باشه. این برجام چرا اینطوری کرد؟ این آیه اوباما زحمت کشید، این سران ما زحمت کشیدن، یه فرمی بالاخره رفتن امضا کردن، 5 سال 6 سال زحمت کشیدن، چرا اینو پایمال کرد؟ به ما ظلم کرد. به نظر من اصلا آدم خوبی نیست، یعنی اینکه در راستای صلح و آرامش قدم بر نمیداره. از دید من صلح طلب نیست. از خودش وحشی‌تر ما ندیدیم. نه، اون همه چیزو از دیدگاه اقتصاد میبینه. فشار اقتصادی هم همین کاروبار اونه. در مجموع آدم بدیه. آدم خوبی نیستش و انشالله که ترامپ نشه. چارچوباشون کلا یکیه، یعنی فقط تعویض میشن یا نه هیچ فرقی نداره. اینا همون چارچوبا اجرا میشه، تحریم‌ها ادامه داره و اینا. ترامپ طرفدار بیشتر داره. ترامپ برنده میشه؟ احتمالش خیلی زیاده. ترامپ برای کشور خودش کار میکنه، منافع کشور خودش در نظر میگیره، بنابراین خیلی نمیشه، گرچه اثر میذاره واسه ما، نه اینکه نداشته باشه، ولی من فکر کنم ایشون به فکر مملکت خودشه. ملت خودشون باید نظر بدن که ایشون به نفع کی کار کرده. به نظرتون این دوره ترامپ رای میاره یا بایدن؟ من ولی حدسم اینه ترامپ دوباره برنده میشه، چون که پولشو داره و دستهاشو داره. به نظر من ترامپ دوباره برنده میشه، نه به خاطر اینکه آدم خوبیه، حتما تمام کاراش خوبه که نبوده، چون خیلی مشکلات براشون هم به وجود آورد، برای دنیا به وجود آورده، ولی به خاطر اینکه برای مردم خودش از نظر اقتصادی، حالا بچه‌های ما که اونجا میگن کار خوب میکنهش، احتمال داره برندش. بستگی به ملت آمریکا داره، ببینم چه شخصیتی دارن.
اگه جنسشون به ترامپ بخوره خب به همون ترامپ رای میدن. اگه جنسشون به اون نخوره، واقعا انسان‌های فرهنگی باشن، قطعاً بایستی عوضش کنن، به کسی دیگه ای رای بدن. حتما نمیشه. اگه ترامپ برنده بشه من اسمم عوض میکنم. ترامپ به ما ظلم کرده. ترامپ به همه ظلم، 80 میلیون ایرانی ظلم کرد. نباید برنده بشه. برنده هم نمیشه. حالا اون یکی هم بشه، خدا انصاف بده. ان شاءالله گل داده به برجام برمیگرده به برجام. حالا ما هم دعاش میکنیم که ان شاءالله آدم بشه. میدونم که ترامپ اوضاع خوبی نداره، به احتمال زیاد بایدن میشه. خدا کنه که ترامپ نشه. فقط 88% جو بایدن. راجع به بایدن آیا شناختی دارید؟ نه. من از بایدن چیزی نمیدونم والا. اینا همش این یکی هن. تجربه ثابت کرده اینا که حرف میزنن و میخوان جای کسی دیگه بیان، همیشه اولش با جنبه‌ای وارد میشن که ما بهتر خواهیم کرد. به نظرتون بایدن یعنی بیاد تفاوتی نمیکنه؟ نمیدونیم، نمیشه پیش داوری کرد. بایستی اون هم بیاد تا ما چند سال ایشون هم ببینم ایشون چقدر میخواد فشار بیاره. من دموکرات‌ها رو میشناسم، نه اینکه نشناسه باشم. نظرشون در کل قبول دارم. کلا راجع به رئیس جمهورهای آمریکا نظرتون چیه؟ همشون جنگ طلب بودن، از زمان بوش گرفته تا اوبامایی که به ظاهر صلح دوسته ولی در باطن خود داعش و این مسائل و مشکلات منطقه زیر سر همین هاست دیگه. هم اینو میدونن. اینا راهشون یکیه. بدون اون جو میبینی راهش یکیه، اونم راهشون یکیه. حالا رئیس جمهور یه مقدار حالا ریافت نشون میده به منافع خودش، یکی خباثت نشون میده به صلاح خودشون، اینطوریه. ولی سیاستشون اول تا آخر یکی بوده. اونا هم مثل همینن. اینا پیشینه اونا رو مطالعه کردن شدن همینا، فرقی نمیکنن. ولی من اوباما رو از همه‌شون بیشتر میپسندیدم و قبول داشتم. تا قبل از اونم خب سنم کم بود، اصلا نمیدونستم، ولی عملکرد اوباما رو که در کل میدیدم و اون 4 سال زیر نظر داشتم فوق‌العاده بود. مثلا اوباما باز یه جوری بود که مثلا ایران اونقدر وضعیتش بد نمیشد. اگه ترامپ برندش این دوره به نفع کشورهای دیگه از جمله ایران هست؟ 100%. رو ما که خیلی تاثیر داره و کشورهای دیگه هم خب هر کسی به نوبه خودش. آره تاثیرش منفی میتونه باشه، یعنی بوده تا الان، تو این چند وقته بوده و منفی تر هم هست میشه یعنی، و مثبت نبوده تا الان. تحریم‌ها ادامه داره، اصلا اینا کوتاه نمیان. اینا به هیچ تفاوتی نداره. برای من نوعی که فیش فرقی نداره. ما همچنان سرگرم امورات زندگی و روزمره هستیم. فرقی هم برای ما نمیکنه. اونا دولتی هستن که با ما تا نمیکنن. چه این باشه چه اون باشه فرق نمیکنه. شما خودتون دوست دارید که کدوم برنده شه تو این انتخابات، بایدن یا ترامپ؟ نمیدونم چی بگم. خیلی فرق نداره برای من، چون هر دوشون یک کار میکنن، منتها اون یک جوری دیگه پیش میره، این یک جوری دیگه پیش میره، شیوهشون فرق میکنه، وگرنه هر دو دنبال منافع در حقیقت کشور خودشون هستن. حالا اون یه ذره به قول معروف بگیم آرومتر حرکت میکنه، ایشون یه ذره تندتر حرکت میکنه. هر کسی باید فکر خودش باشه به نظر من. برای ما فرقی نداره. ما همش 4:30 صبح بیداریم، سر کاریم تا 10 شب. فردا هم همین برنامه ادامه داره. فرقی برای ما نمیکنه. ترامپ نباشه، هر کی باشه. من در نهایت میگم ترامپ اگرم رأی نیاره کاری میکنه که رأی بیاره، لجبازی میکنه میبره به دادگاه، قطعا ترامپ میشه به نظر من. هر کاری از دستش برمیاد چون سیستم در اختیارشه. احتمال داره که بله 100%. این یه کار آسونیه برای ایشون. شاید به شخصیتش میخوره. احتمال داره تخلف هم بکنه. برنامه‌ای از پیش تعیین شده است، کی بیاد کی بره. نمیتونم نظر بدم. من فقط دعا میکنم که اون کسی برنده بشه که به صلاح همگان است.